بیننده برنامه صبح زندگی هستین، از اینکه با ما همراه هم کلام هستین. جهان سپاس قسمی که در آغاز برنامه برای شما عزیزان و دوستان برنامه صبح زندگی گفته بودیم. امروز قرار است ما با خانم هما عباس، یکی از شهروندان افغانستان که فعلا مقیم در کشور چکسلواکی جمهوری چک هستند، در شهر پراگ میخوایم صحبت‌هایی داشته باشیم. خانم هما چند قبل یا در این اواخر خودشون و تعدادی از اعضای خانوادهشون متاسفانه به ویروس کرونا مبتلا شده بودند، اما خوشبختانه جای خوشی است که دوباره صحتیاب شدند و امروز می‌خواهیم صحبت‌های و همچنان واقعیت‌های از جریان مصاب شدنشان در بیماری کرونا را بشنویم، این بیماری چقدر جدی است و با کدام شیوه توانستند که دوباره صحتیاب شوند. از همکارای تکنیکی می‌خواهیم که ما را با خانم هما عباس وصل بسازند. سلام، صبح زیبا شما بخیر خانم عباس. خرسند هستم که حضور شما را در برنامه زیبای صبح زندگی داریم. خیلی خوش آمدین به برنامه ما. مهربانی کردین. سلام به تمام دوستان و تمام بیننده‌های رادیو تلویزیون آریانا. خوشحال هستم که ما یک جاست. تشکر از اینکه دعوت ما را پذیرفتین و دقایقی با ما در برنامه حضور پیدا کردین تا صحبت‌های داشته باشیم. خانم عباس، چی مدت میشه که دور از افغانستان زندگی میکنین؟ متاسفانه بسیار مدت دراز است. ما سال 1980 و مگر فضل خدا از 2001 به بعد تانستیم که هر سال تقریبا افغانستان برای یک چند وقت اونجا زندگی کنم. بله، چی مصروفیت دارین خانم عباس در پراگ فعلا؟ فعلا معلم کودکستان هستم، با یک کودکستانی که دو زبان است، چکی و انگلیسی. من به اصطلاح معلم انگلیسیشان هستم. چقدر خوب، جای خرسندی است که هموطنان ما در خارج از افغانستان هم وظایف خیلی خوب و مقدس را به پیش میبرن. خانم ما در آغاز خرسند هستم از اینکه شما و اعضای خانواده‌تان دوباره صحتیاب شدین. میخوایم بحث در رابطه با ویروس کرونا و اینکه شما و تعدادی از اعضای خانواده‌تان مصاب شده بودین با این ویروس آغاز کنم. میشه با ما از جریان این بیماری و مبتلا شدن اعضای خانواده‌تان قصه را آغاز کنین، صحبت‌هایی داشته باشین، ای که چند روز بعد از شیوع این بیماری در جمهوری چک و در پراگ شما مصاب به این بیماری شدین؟ کدام اعضای خانواده‌تان اول مصاب شد؟ میشه صحبت آغاز کنین از این قسمت؟ بله، اینطور بود که اصلا ما به خود به خانه ما و شوهرم زندگی میکنیم و به خاطر یک خورزادیم که از امریکا می آمد، تمام اعضای فامیل یک جای شدن، از جرمنی و از لندن، و که از جمله خوارا و خوارزاده ها بودن و دخترایم و امی خوارزادیم که از امریکا آمده بود. روزی که شبی که خوارزادیم رسید، صبحش دفتر گفت که من بسیار هم سردرد هستم و هم تاو داشت و هم حالت تهوع. ما فوراً به نمره عاجل زنگ زدیم و که بگوییم که امکان داره که کرونا باشه. اینا گفتن که نه، یک امکان نداره، برای که علائم کرونا یعنی دلبدی و حالت تهوع نیست. صبحش باز هم دوام کرد و باز هم تب داشت و باز هم ببخشید دور از بیتان میگشتن و باز هم زنگ زدیم، دوباره بازم جواب نگرفتیم. دفعه سوم و دفعه چهارم، یعنی از تقریبا به ظرف 4 روز تنها یک خوارزاده ما علائمشان داشت و زحمت‌هایشان کشید و روزی که اینا رفتن تمامشان دوباره به خانه که 4 روز بعد بود. 4 روز بعد دفعتاً هر کس از خانه خود زنگ زد و گفت که ما تاو داریم، و شمول خود ما به اینجا که مادرم شروع کردن به داشتن تاو. وقتی که از مادرم شنیدیم بسیار زیاد وارخطا شدیم و متاسفانه باید بگیم مجبور بودیم حقیقت دیگه نگوییم، به ایمرجنسی یا نمره عاجل زنگ زدیم و گفتیم که یکی از ما را کرونا به شورای دیگه اروپا گرفته بود و اینا به میجه بودن که مجبوراً مادرم رو ببرن شفاخانه، به خاطر مادرم سنشان از 80 بالاست و بسیار زیاد ما وارخطا ساخته بود که اگر این مسئله باشه که همونطورم بود. متاسفانه هم تمام 12 نفری که بودیم تمام ما به شهرهای مختلف ممالک مختلف چک شدیم و متاسفانه که نتیجه مثبت بود. و علائم اول فقط جاندردی شدید، سردردی و تب بود. بله، این تب در حدود چند درجه بود؟ دکتر صاحبا براتون گفتن یا خودتان حس میکردین که چگونه است؟ بله، درجه تب میموندیم تقریبا از هر 12 ماه از 38 بالا بود، از 38.1 تا 38.7
تقریبا تمام یعنی توا به می درجه بود که 38 میلیارد شما هم آلت تهوع داشتین یا فقط خواهرزاده شما که اولین شخص مصاب شده در خانواده بود اونا فقط آلت تهوع و استفراغ داشته؟ نه ما خودم هیچ آلت تهوع نداشتم. ما بسیار سردردی و جاندردی شدید بود و جاندردی است که یک فرق داره برای جاندردی دیگر، چون این به شکل سیخ میاد به یک جای، مثلا بند دست من میگیره و فکر میکنم که کس به کار دیگه میزنه با یک جای فقط، یعنی کوتاه یک فقط این قسمت بود، اما برس بدون مبالغه برای یک 2 دقیقه متواتر مثل کار دوره به یک قسمت وجود میزد و در این زمان از شوهر مثلا اول یک لرزه بسیار شدید شروع میشد برای 10 دقیقه، بعد از او تب شروع میشد که یعنی به وقتی که لرزه داشت وقتی که درجه تب میموندیم هیچ تب نبود، اما بعد از او شروع میشد به تب و از شوهرم خوب تبشان هم بدن بود و همینطور از خواهرم 2 نفری که بسیار تبای دوامدار داشتن، خواهرم و شوهرم بودن که 15 روز تب کردن. بله، میشه خانم هما احساس همون لحظه که درد به سراغ شما میاد و یک نکته درد میگرفت از عضلاتتان بیان کنین چقدر درد شدید بود؟ آیا قابل تحمل بود یا ای که تحمل نمیشد؟ خب تحمل مجبور هستیم، باید بگیم قابل تحمل بود چون زنده ماندیم، اما به حد و اندازه یعنی دردش به اندازه زیاد بود و خود جاندردیشم یک جاندردی عجیب و غریب بود که عضلات یک بار تمام عضلات میگرفت و بسیار زیاد پر درد می بود، باز مفاصل میگرفت که تمام مفصل‌ها یعنی بسیار زیاد پر درد یک حالت بود و مسئله حالت تهوع رو گفتیم 4 نفر ما حالت تهوع با گشتاندن و اینا بود و بقیه اصلا هیچ حالت تجربه نکردن، یا مثلا 2 نفر ما بخشن میدهشان هم خراب شد و گلوندردی از 2 نفر بود. سرفه خشک از مادرم بود که میگفتن که سرفه از داخل شش میآید و ما از اون سبب بسیار زیاد بار خطا ساخت که گفتیم خدا نخواسته این میکروب پایان نشده باشه و شش نرفته باشه، اما نبود. یکی از تجاربی که ما یعنی دکترها گفتن که باید بکنیم که نفس خود برای 10 ثانیه ما کم یک نفس عمیق میکشین و تا به در به انگشت میشمارین، بعد از او دوباره نفس میکشین و میبینین که بعد از او سرفه میکنین. یعنی این یک تست یا یک آزمایش است که نشان میده که شما امی میکروب به شش داخل شده یا نه و فضل خدا که از هر دوزه ما منفی بود به امی هر روز می کارم میکنیم و میکروب به شش نرفت، از اون سبب هم از خدا نجات یافتیم. بله، چند روز بعد از اینکه مصاب شدین دوباره صحتیاب شدین، زمان دوره این ویروس در بدنتون چقدر بود و چی کارها چی اقدامات صحی صورت گرفت، چی داروهایی به شما تجویز شد تا که دوباره صحتیاب شدید؟ صحتیابی ما فرق داشت، از هر دوزه ما فرق داشت. یکی از ما برای 1 روز تب و سردردی داشت و بس دیگه هیچ علائم هم نداشت، در حالی که کرونا ویروسش مثبت هم بیرون برآمد، یعنی آزمایشش مثبت بود، اما فقط هم 1 روز سردردی و تب داشت و دیگه اصلا هیچ دیگه مشکل هم نداشت. چند ساله بودن این فرد خانواده؟ و دختر بود یا پسر؟ از 50 بالا. خورزاده شوهرم بود که بله از 50 بالاست، اما فقط برای 1 روز می تمام علائم تمام شغله یکی علائم کرونا را داشت و بعد از اون صحتیاب شد. نه کدام به اصطلاح بعد از اون کدام سستی یا کسالت و هیچ چیز دیگر نداشت، فقط صدایش کمک جر بود و بس. این از یکی. اما به مقابلش مثلا شوهرم که 15 شب تب کرد و بسیار زیاد جاندردی بسیار زیاد هم بعد از او هم تا به حال هم بسیار کسالت داره، یعنی اینقدر در جای بود که من فکر میکنم که عضلاتش دیگه از کار میفته چون قدرت نداشت که از جای بخیزه. بله. از اون میتونم بگم فرق داره.
بله خانم، ما بیماران به شفاخانه انتقال داده بودن یا در خانه قرنطین شدن و تحت معالجه قرار گرفتن؟ چگونه در امین 15 شب و روز و کدام داروها را تطبیق کردن به شما؟ اگر بگوین خوب است، به خاطر کسانی که در افغانستان مصاب میشن اینجا امکانات صحی هم متاسفانه کمتر از اونا، این توصیه های شما را عملی کنن اگر خدای نکرده مصاب به کرونا شوند. اول خب امیدوار هستم که هیچ کس مصاب به ویروس نشوه و دوم ای که یک مسئله که دوستای که از افغانستان امروز صحبت کردن گفتن که شما خوب هستین، به اروپا هستین و شرایطتان بهتر است از نگاه شفاخانه و اینا. اول خب در 12 نفر فقط ما برای یک روز شفاخانه رفتم برای که اسما دارم و ترسیدم فقط، یعنی دلیل نبودم و راست بگم زیادتر به خاطر از اینکه برم به عین شفاخانه که مادرم باشه، چون مادرم بیچاره به شفاخانه بستر شدن برای 7 شب روز و به اونجا بسیار زیاد برشان بد گذشت، چون زبانم نمیفهمن و مشکلات یعنی تکنیکی به اصطلاح بسیار زیادتر بود که تلفن نداشتن و ما نمیتونستیم بریم که تلفن برشان بدیم. از اون سبب من خودم بستر شدم، اما اصلا بستر شفاخانه هیچ ضرورت نیست، به شرطی که اما تدابیر را که شما یعنی به پیش بگیرین که شما که نمانین که امی میکروب به شش داخل شود. و این توصیه‌ای بود که ما از اینترنت و از طریق تلویزیون و ویدیوهایی که دکترها نشر میکردن که میگفتن که نمیذارین که گلونتان خشک شود و همیشه هم گلونتان یعنی آب داغ یا گرم ترنگان کنین. از اون سبب بود که ما همیشه آب جوش یا چای هر یک شکل چی بود به پیش ما می بود، از صبح تا و شام و در وقت خواب هم، یعنی هر 15 دقیقه ما میخواستیم و یک شب از آب داغ میگرفتیم که گلون خشک نشود، چون میگفتن دو چیزی که ویروس یعنی زمینه رو برش مساعد میسازه که بمانه، یکی گلون خشک است و یکی هم گلوکوز یا شیرینی با. و ما از خوردن شیرینی مطلقاً یعنی جلوگیری کردیم، اصلا برای یک بار ما هیچ چیزی شیرین نخوردیم. و نان گفتن، یکی از دکترای که به ایران مصاحبه داشت گفت که نان کمتر بخوریم، همین کارم ما کردیم، غذا اصلا بیشتری برادر پیدا میشه از سبب یعنی اونقدر مهم نبود. و یک چیز دیگه که در ویدیوها یا مصاحبه دیگه خود نگفتیم، افتادن فشار خون است. کسی که فشار خون پایان داره لطفاً متوجه باشن که فشار خود به یک شکل یا به چای سیاه تیره یا به خوردن کافی یک کار باید بکنن که فشارشان بلند بونه، به خاطر فشار به اندازه زیاد پایین میشه. ما متاسفانه خانوادگی تکلیف فشار خون بسیار بلند داریم و ما به مدت روز اول من یک دفعه یک تابلت فشار نگرفتم برای اینکه فشارم به 100 پایین شده بود. خانم، ما در جریان دارو هم استفاده کردین، یعنی دوا تابلت چیزی استفاده کردین ضد ویروس یا خیر؟ و آل چی استفاده میکنین؟ کاملا صحتیاب شدین؟ احساستان چی است فعلا؟ بله، اول استفاده دواها راست بگویم وقتی که شنیدم که ویروس کرونا به دنیا تکثیر شده میره، اولین کار کردم یک تابلت است که 3 مینرال کلسیم و مگنیزیم زینک ایره داره و این بسیار زیاد برای قوای دفاعی وجود بسیار زیاد فایده میکنه. ایره ما منظم گرفتیم که گفتیم اگر آمدنی باشه که ما سر ما غلبه نکنه که انشالله زورم شدیم. فضل خدا شد. بله، ویتامین دی رو هم بسیاری از دکترها توصیه میکنن که حتما باید ویتامین دی گرفته شد و اون هم ما بسیار باید بگویم به مقدار بلند، یعنی 5000 تا 10000 به روز میگرفتیم. تابلت های 2000 بود که 5 تابلت برای مادرم و برای خودم یعنی منظم میخوردیم. و ویتامین ای و دیگه مینرال ای بسیار زیاد قوای دفاعی سیستم دفاعی وجود قوت میده و دیگه غیر از دوایی که برای خود ویروس کرونا باشه تا بحال پیدا نشده. مثلا از داروهای مسکن مثل پرستامبول، بروفین و بعضی داروهایی که برای
تسکین درد هست. از اینا استفاده نکردین در جریان مصاب بودن؟ با پرستامول گرفتیم، اما ایبوپروفین یا پروفین که میگین این دوایی است که دکترها جدا منع کردن و گفتن به هیچ وجه به این وقت نخورین، به خاطر از اینکه این خودش ویروس زیاد میسازه به وجود، که این حقیقت است یا نیست نمیفهم، اما ما بسیار زیاد ترسیدیم. بله حقیقت است، ببخشید، برای اینکه از طرف سازمان جهانی صحت WHO این گفته شد که باید ایبوپروفین در این وقت نخورین یا بروفین. اما پرستامول، بله پرستامول بسیار زیاد گرفتیم و فایده هم میکرد. به مجردی که میگرفتیم فقط نیم ساعت بعد تمام دوباره پایین میمد. خانم هما، فعلا تمام اعضای خانواده شما صحتیاب شدن. دل ما جمع باشه که صحتمند هستین. شکر خدا. شما خدا صحتمند هستین. بله فضل خدا. ما بسیار وقت شده که صحتیاب شدیم مگر به قرنطینه هستیم. یک موضوع شفاخانه رو براتون بگم. اشخاصی که فکر میکنن که شفاخانه برشان کمک میکنه، با وجودی که مادرم رفتن برای یک هفته به شفاخانه بودن، مادرم گفتن که برای من هیچ چیز اضافه‌گی ندادن، فقط سیروم میدادن برای اینکه مو گرده ها از فعالیت نفته، اما دیگه هیچ دوای یا ویتامین یا منرال، قطعا هیچ چیز دیگه نبود که برای مادرم داده شود، یعنی اضافه‌گی. اما دوای خود مادرم بود که دوای قلب و کلسترول و از چیزا بود. یعنی شفاخانه رفتن مهم نیست، اما خواهش میکنم از تمام وطندارای خود که قرنطینه بسیار زیاد جدی بگیرن و به خانه بمانین و می اقدامات لطفاً به پیش بگیرن. گلونتان تر نگاه کنین، گرم خود نگاه کنین، برای اینکه این ویروس همراه گرمی خوب نیست. و یکی از کارهایی که در یکی از ویدیوها دیده بودم که یک دکتر میگه که اگر موی خشکان مثلا به خاطر که گرمی شاید نباشه به هر جای، اگر موی خشکان به قسمت بینی و دهنتان بگیرین، چون به انگلیسی بهش میگن وایرال لود یا مقدار ویروس به ساحه بینی و دهن زیاد میباشه، به این شکل که شما اگر 5 بار به روز برای 5 دقیقه موی خشکان میگیرین، گرمی باعث ازی میشه که مقدار ویروس به اینجا کم شود. و یا اگر به افغانستان خود ما با افتاو زیاد است، اگر به افتاو بفتین بسیار زیاد فکر میکنم که تاثیر خوب بخواد بکنه، چون وجود باید گرم باشه. یکی از چیزهای دیگه که در یکی از ویدیوها دیده بودم گفتن خاکشیر، اما خاکشیر اینا میگن که یک نوشیدنی تابستانی است و سرد میسازه. از اون سبب از این هم اگر جلوگیری شود فکر میکنم. بسیار خوب. و بعضی از هموطنان ما از صحبت‌هایی که شما در سوشال میدیا نشر شده بود و یا هم مصاحبه‌های قبلیتان موضوع جدی نگرفته بودن، فکر کرده بودن که ویروس کرونا همه قسم عادی انسان مصاب میسازه و عادی دوباره میره. میخوایم بیشتر در این قسمت از وضعیت جمهوری چک و همچنان از اینکه چقدر این بیماری شدت داره و چقدر خطرناک است هم صحبت‌های داشته باشین. یک سوال بسیار خوب است، برای اینکه ما واقعا خداوند سرمار رحم و فضل خود کرد که یعنی نسبتاً آسان منجنیق برآمدیم. بیماری کرونا اصلا بسیار زیاد یک بیماری جدی است و خواهرم که به آلمان است کسی بود که راستی ما برش گریه میکردیم. از به خاطر خواهرم میگفتم که شکلی که خواهرم تجربه کرد ویروس به حد و اندازه و مشکلات روبرو بود و ما بسیار ترس زیر داشتیم که خدا نخواسته از دست میتیمش. بسیار زیاد یک مریضی پردرد و یعنی وخیم بود حالتش، نفس کوتاهی برش بسیار به شدت پیدا شده بود که یک جمله را یعنی بسیار دوام میکرد تا که تمام کنه و این مرض فضل خداوند شد که یعنی بسیاری از ما با آسانی تیر کردیم، اما به این معنا نیست که متاسفانه بگویم که همه به آسانی این مرض خود گذشتند. متوجه خود باشین، خواهش میکنم اقدامات لازم به پیش بگیرین و تدابیر را که شما میگیرین حتما به شما کمک میکنه. مرض بسیار زیاد جدی بگیرین، اما روحیتان از دست ندین. خواهش است وقتی که به این مرض مبتلا میشین مصمم باشین که به مقابلش باید بجنگین و
تشکر میکنم خانم هما از اینکه روی خط اسکایپ با ما همراه و همکلام بودین و تشکر از اینکه به برنامه ما حضور پیدا کردین و خوش شدم از اینکه دوباره شما و اعضای خانواده محترمتان صحتیاب شدین. خداوند همیشه شما را صحتمند و همین قسم سرحال داشته باشه و تشکر از راهنمودها و توصیه‌هایتان که با مردم افغانستان کردین و اگر صحبت و یا پیامی داشته باشین گفتگویی که به مردم ما دارین از شما میشنویم، مخصوصا کسانی که در افغانستان رعایت نمیکنن قوانین حفظ الصحی و راهنمودهای وزارت صحت آمر، صحبت شما خاصا به او افراد چی است؟ اول تشکر بسیار زیاد. ما یگانه پیامی که دارم که خواهش میکنم قرنطینه رعایت کنین، به خانه‌تان باشین و به سر فکر کنین که اگر یک عزیز شما بیرون باشه و به این ویروس مبتلا شود چقدر بر شما در دور خواهد بود و خواهش میکنم از اینکه دوری به اصطلاح فامیل یا عزیزتان قبول کنین برای 2-3 هفته از اینکه خدا نخواسته از دست بدینش. لطف بکنین و لطف به حق خود و به حق دیگران بکنین که به خانه‌تان باشین و از خانه‌تان شور نخورین. سپاسگزار هستیم از شما. تشکر میکنم از اینکه وقتتان به ما گذاشتین. صحبت تلفنی یا ویدیو کال داشتیم با خانم هما از البته پراگ جمهوریت چک که در رابطه با ویروس کرونا معلومات دادند که خودشون و تعداد از اعضای خانوادهشون متاسفانه مصاب شدن و جای خوشبختی است که دوباره صحتیاب شدن. توصیه ها و راهنمودهایشان برای اینکه ما مصاب نشیم خیلی مهم بود. شما جدی بشنوین. در حال حاضر یک وقفه خیلی کوتاه پس از آن با شما خواهد بودیم. سپاسگزار هستم از اینکه بیننده برنامه های ما هستید. اگر میخواین برنامه قبلی ما را ببینید اینجا را کلیک نمایید. اگر میخواین برنامه بعدی ما را ببینید اینجا را کلیک نمایید و اگر میخواین به چینل یوتیوب تلویزیون جهانی آریانا بپیوندید پس اینجا را کلیک نمایید.